درود بر شما. چهارم خرداد ماه 1397 خورشیدی و 25 می 2018 میلادی. در برنامه امشب صفحه آخر می‌پردازیم به چگونگی جهش آیت الله خامنه ای در مسیر رهبری و بخشی از نتایج این رهبری. 30 ساله. پرده آخرم آخر برنامه تقدیمی این هفته مربوط است به اعتصاب سراسری کامیونداران و راننده های کامیون که از اول خرداد شروع شده در اعتراض به افزایش قیمت ها، قیمت بیمه، عوارض اتوبان، کمیسیون بالای باربری، نمیدونم هزینه بالای تعمیرات، قیمت بالای لوازم یدکی و همزمان ثابت موندن کرایه های بار. اعتراضات سراسری کامیونداران کل کشور به دلیل عدم رسیدگی به مطالبات صنفی شهرستان گرمه خراسان شمالی. سلام دوستان، امروز تاریخ 1/3/97 کمربندی اکبرآباد کوار، جلوی ماشینای عبوری رو از بندرعباس به طرف شیراز و از شیراز به طرف بندرعباس میگیریم و نمیذاریم کسی رد شه. تجمع اعتراضی کامیونداران نایم. سه 97. بله، اعتصاب باعث شده بنزین و گازوئیل به پمپ بنزینا نرسه. بعضی جاها این صفو دارین میبینین دیگه، صفهای طولانی ماشیناست برای بنزین زدن. هزینه زندگی وقتی مدام بالا میره و دستمزد و کرایه حمل بار ثابت میمونه، نتیجهش میشه این. تقدیمی این هفته به کامیونداران اعتصابی. حضور نیروی انتظامی، رانندگان و استان اصفهان، شهر خرزو، اعتصاب سراسری، حضور نیروی انتظامی و راهنمای رانندگی و همچنان رانندگان شهر خرزو استقامت خودشون انجام میدن و کوتاه نمیان. خواهشان رانندگان شهرهای دیگه هم تقاضا میکنیم که به هیچ وجه کوتاه نیان. همینجور که مشاهده میکنید نزدیک 100 دستگاه ماشین توقف کردن و اعتصاب همچنان ادامه داره. از همکاران خواهش مندیم که اعتصاب ادامه بدن. انشالله به نتیجه برسیم. سلام دوستان، روز همگی بخیر. امروز 1/3/97 روز اعتراض سراسری رانندگان کشورمون. ما به احترام همکارای عزیزمون تو مسیر تربت جام به سمت فریمان هستین الان و داریم خالی میریم. امیدوارم که این خالی رفتن ماشینامون نتیجه خیلی بهتری داشته باشه واسه فرداهای بهتر و امیدواریم که جواب بده این اعتراض ما. ممنونم از همگی. خواهش می‌کنم که امروز بار نزنیم، به هم دیگه احترام بذاریم، همه پای هم پشت هم باشیم که نتیجه خوبی بگیریم. ممنونم از همگی. خب این تاریخ زیر این ویدیویی که بود
خانم راننده کامیون که صحبت میکردن کامیوندار، مال اول خرداد بود که تاریخ 3 خرداد زده شده بود. اون تاریخ 3 خرداد مال فیلم قبلیش بود که راننده دیگری، کامیوندار دیگری صحبت میکرد و دعوت میکرد از بقیه کامیوندارا که بپیوندن. فیلم اول تقدیمی این هفته. باری ببخشید من بعد اصلاح میکردم این تاریخ اینا رو که اول و سوم بودنش رو جا به جا بود. بریم سر موضوع برنامه. 25 بهمن 1367، چند ماه بعد از کشتار زندان‌ها، بعد از انتشار رمان آیه های شیطانی، چهارمین کتاب سلمان رشدی نویسنده قدر هندی الاصل انگلیسی، آیت الله خمینی فتوای علیه او صادر کرد. من فتوا رو خدمتتون بخونم که بتونیم پخشم بکنیم، نگاه بکنیم حکم رشدی رو. فتوا اینه: مؤلف کتاب آیات شیطانی و همچنین ناشرین مطلع از محتوای آن محکوم به اعدام می باشند. از مسلمانان غیور می خواهم تا در هر نقطه که آنان را یافتند سریعا آنها را اعدام نمایند، تا دیگر کسی جرأت نکند به مقدسات مسلمین توهین نماید. این 25 بهمن 67 بود این فتوا. خب 3 روز بعد 28 بهمن 67 خامنه ای که رئیس جمهور بود اون موقع تو نماز جمعه تهران گفت حالا دارن طلبکاری میکنن که چرا اظهار نظر کردید درباره یک نویسنده. میگن خب نظر امام تأثیر میکند و میآیند این آدم را میکشند. خب البته که تأثیر میکند، بله ممکن است که توبه کند، کتاب بنویسد، غلط کردن بگوید، از مسلمانان دنیا، از امام امت عذرخواهی کند، بگه اشتباه کردم، کتاب مال من نیست، که البته در این صورت ممکن است مردم گناه او را ببخشند. ها؟ این سخنرانی اون موقع خیلی سر صدا کرد. فردای این، چون آقای خمینی فتوا امام امت، ولی امر مسلمین، امام عصر فتوا داده بود که کافر باید کشته بشه. البته کلی تبعات دیپلماتیک برای ایران داشت که بماند، بال بحثش اینجا نیست. به هر حال فردای 3 روز بعد از اون فتوا میاد آقای خامنه ای میگه چی؟ میگه اگه بیاد عذرخواهی کنه بگه اشتباه کردم، کتاب مال من نیست، در این صورت ممکنه مردم گناه او را ببخشند. خب نماز جمعه تموم میشه فردای این سخنرانی، شنبه 29 بهمن 67 دفتر خمینی اطلاعیه صادر میکنه. به دروغ به مسئولین نظام جمهوری اسلامی نسبت میدهند که اگر نویسنده کتاب آیات شیطانی توبه کند حکم اعدام درباره او لغو میشود. این موضوع 100% تکذیب میشود. سلمان رشدی اگر توبه کند و زاهد زمان هم گردد، بر هر مسلمان واجب است با جان و مال تمامی هم خود را به کار گیرد تا او را به درک واصل گرداند. این خروشیدن امام امت علیه خامنه ای رئیس جمهور آخرای بهمن 67، 3.5 ماه بعد خمینی میمیره. تو این چند ماه قراری که رفسنجانی، سید احمد خمینی و خامنه ای گذاشته بودن با هم، با جلسات 3 نفری میذاشتن مدام، و قبلا تو همین برنامه صفحه آخر با دکتر مهدی خزعلی به این واقعیت تاریخی پرداختیم مفصل. خامنه ای باید میشد رهبر طبق قرار اون ستا و شد. ظاهر قضیه البته اینطوری نمایش داده شد که خامنه ای تو مجلسی که به ضرب و زور هاشمی رفسنجانی رأی دادن بهش، در واقع حالا من کلمه تحمیل رو به کار میبرم، با فریبکارانه تحمیل شد به اعضای مجلس خبرگان و بهش رأی دادن که بهش رهبر، خودش به عنوان مخالف آمد گفت اصلا کسی حرف منو نمیخونه که من بشم رهبر شماها. حالا غیر از اینکه خود من حقیقتا لایق این مقام نیستم و این رو بنده میدونم، شاید آقایونم میدونید، اصلا از لحاظ فنی اشکال پیدا میکنه این قضیه.
رهبری رهبری سوری خواهد بود، نه رهبری واقعی. خب من نه از لحاظ قانون اساسی و نه از لحاظ شرعی برای بسیاری از آقایون حرفم حجیت حرف رهبر رو نداره. این چه رهبری خواهد بود؟ حرف حسابه. این آدمی که تو مجلس خبرگان میگه من لایق رهبر شدن نیستم، ببینین آخوند چه موجودیه ها. همین آدم به محض اینکه از مجلس خبرگان میاد بیرون میشه پیغمبر. بی خود نمیگم، ببینین بعد از رأی مجلس خبرگان به او به عنوان رهبر، اولین جلسه عمومیش با طلابه. حالا که این بار رو دوش من گذاشتن، من اونچنانی که خدای متعال توصیه فرموده به پیغمبرانش که می‌فرماید خودها به قوت، من این رو با قوت خواهم گرفت. بعد از این مبعوث پنداری و پذیرش رسالت پیامبری، خامنه‌ای به شیوه صدر اسلام سازوکار تشکیل یک امپراتوری اسلامی رو تدارک می‌بینه. خیلی هم زود. آن اون موقع اعراب مسلمان شروع کردن به گسترش بلاد اسلامی دیگه با جنگ و اینها. خامنه‌ای هم شروع میکنه، پیغمبر هم فلان هم در حوزه اقتصادی شروع میکنه، حوزه های مختلف. در حوزه اقتصادی نمیذاره ستاد اجرایی فرمان امام که قرار بود موقت باشه تعطیل بشه، به سرعت گسترشش داد، تبدیلش کرد به یک امپراتوری عظیم مالی با سرمایه فقط قابل محاسبش نزدیک 100 میلیارد دلار. البته 95 میلیارد دلار حساب کرده بودن چند سال پیش، الان دیگه باید باشه بالای 100 میلیارد دلار، یعنی بیش از بودجه سالانه دولت. بودجه سالانه دولت در سال 96 با احتساب دلار 3500 تومانی 103 میلیارد دلار بود، با احتساب دلار 4200 تومانی که خودشون اعلام کردن امسال، حساب کنیم ببینیم چقدر کم میشه در واقع، یعنی دلاری 700 تومان کمتر از چیزی که اعلام شده به ریال که حساب بکنیم واقعیش. سرمایه قابل محاسبه ستاد اجرایی خامنه‌ای بالای 100 میلیارد دلاره. حالا اصلا گیریم برابر با دولت، اون بودجه دولتی که از درآمد فروش نفت و اندکی هم 9% فقط درآمدهای مالیاتی، خرج یه مملکت 85 میلیونی رو باید تامین کنه. بودجش اندازه دارایی ستاد اجرایی رهبره. این که من میگم ستاد اجرایی فرمان امامو نذاشت تعطیل بشه، خامنه ای به این دلیله که این ستاد که یک ماه قبل از مردن خمینی تشکیل شد، وظیفش اجرای اصل 49 قانون اساسی بود. قانون اساسی جمهوری اسلامی اصل 49، دولت موظف است، دولت موظف است ثروت‌های ناشی از ربا، غصب، رشوه، اختلاس، سرقت، قمار، سوء استفاده از موقوفات، فلان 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 فلان، دائر کردن اماکن فساد و سایر موارد غیر مشروع را گرفته و به صاحب حق رد کند و در صورت معلوم نبودن او به بیت المال بدهد. این حکم باید با رسیدگی و تحقیق و ثبوت شرعی به وسیله دولت اجرا شود. اینا همش مربوط به قبل از انقلابه. چرا؟ روشن میکنه حتی مجلس. قانون نحوه اجرای این اصل سال 63 تصویب شد که تمام مربوط است به دارایی‌های به اصطلاح نامشروع قبل از انقلاب. حالا من جزئیاتش نمیگم، اینجا میتونیم برین دنبال کنین که بیشتر اگر میخوان بدونین که حتی شعبه های قوه قضاییه همون موقع درست میکنه برای اینکه برای رسیدگی به اموال و دارایی های نامشروع قبل از انقلاب و احضار ساواکی ها و فراماسون ها و از این داستان هایی که میگفتن، و به هر حال ثبت شده به عنوان قانون و متمم و تبصره به قانون نحوه اجرای اصل 49 قانون اساسی. این ستاد اجرای فرمان امام که با مدیریت کروبی و صانعی و حبیب الله عسکرالعاده اداره میشد، سال 73 به جای اینکه منحل بشه، چون دیگه چند سال ساواکی و فراماسون و فلان و اینا رو شما خواستین و گفتین آقا فاحشه خونه درست کردی، نمیدونم ملکتو میگیریم، نمیدونم فلان، تموم شد دیگه. سال 73 به جای اینکه منحل بشه، کل ساختارش با حکم خامنه ای رهبر جدید که 5 سال هم بود رهبر شده بود، دیگه جاش صفر شده بود، عوض شد کل ساختار.
اولین رئیسش هم شد محمد شریعت مداری، اطلاعاتی قدیمی، وزیر صنعت و معدن فعلی دولت تدبیر و امید. بعدم شد رئیسش ایروانی و از سال 86 هم محمد مخبر بیت امام خامنه‌ای رئیسش تا امروز. که آقای محمد مخبر از سال 1389 تا حالا تو فهرست تحریم‌های اتحادیه اروپا است به دلیل دست داشتن در نقض قوانین بین‌المللی و پولشویی و دور زدن تحریم‌ها. باری این ستاد اجرایی که هیچ مالیاتی هم طبق مصوبه مجلس نمیده شد بازوی اقتصادی و مالی رهبر معظم. یه نفر بزرگترین کارفرما از فعالیت‌های بانکی و مالی گرفته تا نفت و مخابرات و تولید دارو و دامپروری و غیره. این تو حوزه اقتصادی. تو حوزه تشکیلاتی بیت رهبری تا قبل از رهبری خامنه‌ای زمان خمینی خلاصه می‌شد به سید احمد خمینی و برادران انصاری. این بیت رهبری بود. خب خامنه‌ای تبدیلش کرد به یک دولت عظیم به اسم مشاور، مشاور عالی رهبر، یه عده وزیر برای خودش تعیین کرد، مشاور نظامی، مشاور سیاسی، مشاور روابط بین الملل، مشاور حفاظت و امنیت و یک سپاه 15,000 نفره تشکیل داد برای محافظت از این بیت به اسم سپاه ولی امر و یه سازمان اطلاعات درست کرد که مجموعه سازمان‌های اطلاعاتی کشور از جمله وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه جزء بشن و زیر نظر بیت یعنی خودش. تو حوزه یعنی کشور درست میکنه واسه خودش، تو حوزه کنترل کردن روحانیت و حوزه‌های علمیه این نهاد روحانیته که حاکمه. خامنه‌ای بگه که آخوند چرا میگین حاکمه، چرا روحانیون میگین حاکمه، این دینه که حاکمه، کاملا درست میگه. نهاد روحانیت حاکمه، یعنی حکومت فقیه هاست، حکومت فقه، حکومت فقهایی و اینه که قوانینتون مملکت رو این روز انداخته. باید روحانیت رو کنترل بکنه و تعدادم کم نیست. حوزه های علمیه آدم های قدر قدرتی توش نشستن، کلی مقلد دارن و همونطور که خودش میدونست که تو مجلس خبرگان سال 68 گفت حرم واسش خورد نمی کردن و شد رهبر، تو حوزه علمی هم همینطور یک بخش امنیت حوزه درست میکنه مخفیانه. برادرای طائب رو میذاره اونجا که بعدا مهدی طائب شد رئیس قرارگاه عمار مجتبی خامنه‌ای، حسین طائب هم شد رئیس اطلاعات سپاه. هر آخوندی رو که احیانا منتقد خامنه‌ای بود به نوعی حذف میکنن با گزارش اینا. آخوندهای منتقد و مخالف کوچیکاشون زندان و پرونده سازی و اخراج از حوزه و سوء سابقه، گنده هاشون هم میرونن به حاشیه یا حتی قتل، از آیت الله برقعی گرفته تا سید صادق روحانی و سید محمد شیرازی و صانعی و اردبیلی و غیره و غیره. این کارا تو دهه 70 و 80 بیشتر، آخرهای 60، دهه 70، دهه 80 بیشتر به شیوه امنیتی و اعلام نشده انجام می شد. سال 94 خامنه‌ای به عنوان یک پیشوای قدر قدرت با صراحت گفت یا آخوند حکومتی یا علیه نظامی، تو راه سوم نیست. یک مفهوم و عنوان غلط طرح موضوع آخوند حکومتی، تقسیم آخوند به حکومتی و غیر حکومتی. ببینین این حکومتی بودن در ادامه صحبتش البته میگه خامنه‌ای همینجا که اینم یکی از اون اشکالای فنی بود، در ادامه صحبتش میگه ببخشید در ادامه صحبت میگه میگه که اصلا این مفهوم، این تفکیک آخوند حکومتی و غیر حکومتی غلطه و در اگه اشتباه نکنم اسفند 94 در حوزه علمی قم برای طلاب و فلان حوزه علمی صحبت میکرد، میگه این تفکیک غلطه و آخوند روحانی
بی تردید باید، راه دیگه ای نداره، باید با حکومت اسلامی باشه که مستقره. این حکومت باید با ولی فقیه باشه. خب این حکومتی بودن معیار میشه برای همه چیز، از استخدام تو ادارات و مدارس و دانشگاه ها گرفته تا مجوز کار و تحصیل. اول میاد مراکز و نهادهایی رو که به شدت تقویت کرده واسه حفظ موقعیت خودش به عنوان رهبر، با پولای کلونی که بهشون میده سرپا نگرشون میداره و همیشه وابسته به خودش. به همه طلبه ها حقوق و شهریه میده، چند برابر حقوق و شهریه مراجع تقلید. ببینین شهریه رهبر به هر طلبه 170,000 تومان. آره پایین تر روی همین نمایه فیش دروشتر به اصطلاح حقوقی طلبه هست، این طلبه هست. حالا شهریه رهبر به هر طلبه 170,000 تومان، بالاترین شهریه‌ای که بقیه میدن مال مکارم 70,000 تومان، یعنی 100,000 تومان کمتر از خامنه‌ای، بقیه زیر این مبلغ. این تفاوت خب به چشم هر طلبه پابرهنه میاد، طبیعیه، به چشم هر کسی که نداشته باشه میاد، پول نداشته باشه. حالا بذارین همینجا یه نکته دیگر هم بگم که هدف از انتشار این مثلا فیش‌های حقوقی طلبه‌ها چیه، اینو بگم و بگذاریم. از جمله کارهایی که دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی انجام میده این است که میگن طلبه‌ها آدم‌های بدبخت و بی‌پولی هستند که با نان خشکی سر میکنن تا عالم شوند و بر سر ملت خراب شوند. واقعی صحبت کنیم، کل درآمد ماهانه چند؟ 389,000 تومان طبق فیش این جناب سید حسین ایرانی طلبه. مثلا اینو چاپ میکنن تو شهر کورا، هیچکی نمیدونه که ماهانه چند تا آخوند ریز و درشت فرستاده میشن تو شهرها و روستاهای مختلف برای منبر رفتن از همین طلبه های مثلا شهریه بگیر و چقدر اینا هر کدومشون میگیرن. مدیر کل امور مبلغان سازمان تبلیغات اسلامی، 10,000 مبلغ ویژه دهه ولایت به نقاط مختلف کشور اعزام میشوند. خبر بعدی، اعزام 17,000 مبلغ به سراسر کشور برای تبیین گفتمان انقلاب اسلامی. خبر بعدی، برپایی نماز جماعت در 25,000 مدرسه کشور، اعزام 18,000 روحانی و مبلغ دینی به مدارس سراسر کشور. چند هزار تا آخوند ریز و درشت متولی امامزاده هان، آمار رسمیشون میگه بالا 11,000 تا امامزاده. چند هزار تا آخوند ریز و درشت تو مسجد ها امام جماعتن و متولی مسجدن. سایت پارسینه آمده محاسبه کرده، از همه اینا نتیجه گرفته که میتوان نتیجه گرفت یک روحانی جوان و غیر مشهور ماهانه حدود 1,000,000 تومان درآمد دارد. بعد پولای دیگه هم هرچی رهبر پسندتر باشن البته بهشون تعلق میگیره. فقط برای یک ماه 31,000,000,000 تومان دادن به 2 تا دفتر تو حوزه علمیه. 31,000,000,000 تومان دفتر تبلیغات اسلامی و شورای عالی حوزه ها. یه ماه 31,000,000,000 تومان. اصلا مهم نیست وضع مملکت چجوریه. برای اینجاها هرچی بودجه بخوان داریم، بیشتر هم میدیم. ولی رئیس بله رئیس سازمان برنامه و بودجه میاد میگه برای طرح‌های عمرانی پول نداریم. معاون وزیر ورزش میگه برای ساخت اماکن ورزشی پول نداریم. عضو کمیسیون بهداشت و درمان مجلس میگه برای پرداخت کارانه پرستاران اصلا ردیف بودجه نداریم. برای کجا ردیف بودجه داریم؟ یه ماه بودجهشونو فقط به ما بگین. یه ماه بودجهشون. برای جامعه المصطفی بالای 8,000,000,000 تومان. اینا فقط مال یه ماه ها دارم میگم. برای فرهنگستان مخترع درازآویز گردن حداد عادل نزدیک 2,000,000,000 تومان میدن آقا درازآویز اختراع کنه. برای سید حسن خمینی
نزدیک 1.5 میلیارد لپاش گل انداخته، برام اصباح یزدی بالای 1 میلیارد تومان، برای امامی کاشانی 640 میلیون تومان، برای علی معلم، علی معلم دامغانی که دیگه دوروریاش هم قبولش ندارم والا، اون 3-4 تا آدمی که دورش بودن، 640 میلیون تومان برای یه امام. که چه بکنن؟ انصافاً جز حفظ مقام عظمای ولایت اینا کار دیگه ای دارن میکنن. اینجوری رهبر خودش رو تثبیت میکنه، هی این هرم فاشیستی در واقع از یه طرف پا برهنه ها رو جمع میکنه، بهشون شهریه میده، آخوندشون میکنه، فلان میکنه، دستای حزب اللهی مده ها فلان، از یه طرف به این صورت دوروبر خودش تو هر قسمتی میذاره. بعد این وسط هم دفتر رهبر معظم میاد کلی ستاد و دفتر و دستک دیگه درست میکنه، با بودجه های باور نکردنی تولید اشتغال میکنه برای آخونده. یه مثال، این ستاد استحلال مقام معظم رهبری چیه؟ سال 14 میلیارد تومان بودجه میگیره زیر نظر خامنه ایه که چی کار کنه؟ که بگه اول ماه رمضان کیه؟ عید فطر کیه؟ این وسط هم که این ماه گرفتگی میشه، بگه ماه گرفته نماز آیات واجبه. تزریق خرافات بیش از 1000 سال پیش که بشر نمیفهمید تغییرات جوی چرا انجام میشه، و تزریق پول به یه عده آخوند زیر عبای ولی فقیه با این دوربینا که دیدیم. باری بودجه های نهادهای قدرت زیر عبای ولی فقیه برای حفظ قدرت رهبر رو داشتم میگفتم که یکی از مهمترین شورای نگهبان بودجه سالانش بالای 105 میلیارد تومنه. سایت فساد بان یه محاسبه ای کرده، نوشته به این ترتیب این شورا روزانه حدود 290 میلیون تومن بودجه در اختیار دارد. این رقم معادل است با دقیقه 200 هزار تومان. یعنی بودجه احمد جنتی، مامرضا مدرسی یزدی و اطرافیانشون در شورای نگهبان روزی 290 میلیون تومان، دقیقه 200 هزار تومان. یعنی تو همین سایت فسادبان نوشته، یعنی تو همین 5 دقیقه ای که شما این یادداشت کوتاه را مطالعه کردید، آقایان 1 میلیون تومان به جیب زدن. مجلس خبرگان رهبری که قانونشون نوشته وظیفش نظارت بر عمل کرده رهبری، یعنی نقش نظارتی و ارشادی و انتقادی داره، نقد رهبر ها، ولی به گفته صریح رؤسای این مجلس، فیلمشو بارها پخش کردیم، بارها دیدیم، وظیفش حفظ رهبر معظمه. مهدوی کنی که مرد همینو میگفت، جنتی که هنوز نمرده همینو میگه، همین دیروز به عنوان رئیس مجلس خبرگان گفت همه ما باید تسلیم مقام معظم رهبری باشیم. اون اصلا هم چیزی نیست که فیلماشون موجوده، قبلا هم پخش کردیم، گفتم اگه کسی میخواد ببینه با یه جستجوی ساده تو گوگل میتونه پیدا کنه. بودجه چقدر؟ بودجه دبیرخانه این مجلس حافظ رهبر معظم چقدره؟ سالی 7.380 میلیارد تومان. 7 عضو هیئت رئیسه داره، کلهم اجمعین این مجلس 88 عضو داره، 7.380 میلیارد تومان. ببینین دیگه این اعضای هیئت رئیسش، دوباره جنتی اینجا هم هست، 100 جا بودجه میگیره، احمد جنتی، هاشمی شاهرودی، موحدی کرمانی، حسینی بوشهری، ابراهیم رئیسی که مسئول امور مالی خبرگانه، امور مالی آستان قدس هم دستشه، احمد خاتمی که معرف حضورتون هست و عباس کعبی، اینا اعضای هیئت رئیسن، اینا متخصصان مملکتن که دارن از بودجه عمومی مملکت نان حلال میبرن خونه، از سفره مردم البته. بقیه متخصصای مملکت هم ببینین و بودجه هایی که برای همایش های علمی صرف میشه رو در نظر داشته باشین.
چالش فضای مجازی برگزار کردند که خودش پر چالش بود. شرکت کننده ها همه بالای 60 سال بودند. از همه مهمتر مخاطبای این همایش مجازی بودند. فقط اومده بودند. واتساپ داری؟ نه. واتساپ میدونین چیه؟ واتساپ منظورتون که چیه؟ تلگرام چی؟ تلگرام نبود واتساپ. میدونین چیه؟ نه درست نمیدونم واتساپ داری تلگرام. خب این الان اینجا چی داره میگه این بنده خود؟ این دارن درباره استفاده کردن از تلویزیون. واتساپ میدونین چیه واتساپ؟ پستالان فکر کنم همین چیزا باشه که این همایشه چه همایشیه؟ این همایش مجازیه فکر کنم همایشه. شما چطور؟ واتساپ داری؟ نخیر. تلگرام چی؟ نه. میدونین چیه؟ نه. اینجوری این متخصصان و خبرگان رو تربیت میکنن. اینا کیان تو همایش علمی؟ چرا اینجان؟ چون برگزار کننده ها پول میگیرن بابت تک تک این برنامه ها. بعدم مهم نیست که اینا اومدن تو جلسه علمی. مگه جاهای دیگه کیان نشستن؟ تو دولت، تو مجلس، در دانشگاه سوربن فرانسه چیست و همچنین جمع‌آوری نقشه های خلیج فارس از موزه لوور. بله، اجازه بفرمایید تکرار بکنم. علت لوبر. بله، این ایشون اشتباه نوشتن، منم همون رو قرائت کردم. علت عدم پیگیری حذف رشته های در دانشگاه سوربن فرانسه و چیست و علت جمع‌آوری نقشه های خلیج فارس از موزه لوور. میدونین این که نایب رئیس گروه دوستی پارلمانی ایران و فرانسه، اکبر رنجبرزاده، تو گروه دوستی پارلمانی ایران و فرانسه است. بابای ما رو در آورد تا بگه لوور. اصلا نمیدونه لوور واقعا بخاری هویج چیه. این موزه لوور اصلا به گوشش نخورده. تو گروه پارلمانی دوستی ایران و فرانسه است. خاک بر سر من. ایشون در ضمن دبیر هیئت رئیسه مجلس شورای اسلامی هم هستن. ببینید یه دو سه تا دیگه ببینیم به سرعت از این متخصصا و نخبه ها رو تو دولت، شوراهای شهر، قوه قضاییه. ببینیم فقط مشتی نمونه خربار. رئیس شورای شهر شیراز: بافت تاریخی فرهنگی داریم در شیراز که از لحاظ مهندسی بافت تاریخی در ایران بی‌نظیره. من این کوچه پس کوچه های بافت تاریخی رو فقط در ونیز سوئیس دیدم، سوئد دیدم، ایتالیا دیدم، در ایتالیا دیدم. از کدوم پشت کدوم کوه اومده این شده رئیس شورای شهر؟ اونم شیراز. میگه ونیز و آخه آدم میگه سوئد و سوئیس پر رو هن. خیلی از قوه قضاییه ببینین، معاون دادستان آقای سواد خرم‌آبادی، دبیر کارگروه تعیین مصادیق محتوای مجرمانه، یعنی باید خدای آیتی باشه. فرق موتور جستجوگر گوگل رو با فیلتر شکن نمیدونه. همه این نخبه هم درست مسئول کاری هستند که از بیخ نمیدونن چیه. اطلاعات یکی از لازمه ها شبکه ملی اطلاعات، یکی از لازمه هاش این است که ارتباطات مردم ما در این بستر انجام بشه. آقای مهندس فرمودن که 40% خارجیه و 60% ایرانیه. من قبول ندارم. 40% ایرانیه، 60% من میگم خیلی بیشتر است. شما گوگل رو حساب نمی کنید.
گوگل حجم ترافیک نداره. من در رابطه با حجم ترافیک دارم مرز می‌کنم. گوگل هر سایتی رو که بنده برای فیلتر میفرستم حتی داخلی ها از طریق گوگل به عنوان یه فیلتر شکن قابل رویته. نطق نماینده مجلس دیگر رو گوش کنین. آقای مهرداد لاهوتی که همه فک و فامیلش هم تو حوزه انتخابیش کاره این. پسر بزرگش کمیل لاهوتی شهردار چاف و چمخاله است. فریبرز لاهوتی شهردار کمله. حسین لاهوتی شهردار کلاچای. جمشید لاهوتی رئیس آموزش پرورش لنگرود. نمیدونم. فرهاد لاهوتی مشاور فرماندار لنگرود. پسر و داماد و پسرعمو و خاله خانباجی و خودش سه دوره نماینده مجلسه. در جلسه غیر علنی مجلس خوشبختانه همه موضوع باز شده، یعنی آقایان نگران بحث اف هستن و اف حالا خیلی مهم نیست اسمه. چی خیلی مهم نیست اسمه؟ کسی که ندونه اف ای تی اف مخفف چه اسمیه برای چی دربارش حرف میزنه؟ مخصوصاً الان که FATF The Financial Action Task Force گروه بین دولتی اقدام مالی مبارزه با پولشویی و تأمین مالی تروریسم، الان یعنی دو سال مخصوصاً جمهوری اسلامی رو گذاشته زیر اخیه تو لیست سیاه و این آقای چه میدونم لاهوتی لنگرودی لاهوتی روش کار کرده. مثلاً چی مهم نیست رئیس مجلس که همچین نماینده هایی داره که تازه چند دور است که توش هستن، باید هم براش مهم نباشه که نماینده چقدر سواد داره، چقدر میفهمه. حالا این موجودات هرچی بچه مچه و فک و فامیل دارن میلیارد میلیارد خرج میکنن داخل و خارج از کشور بدون انجام هیچ کاری. هیچ کاری میگم یعنی مفید و غیر مفید نداره ها، هیچ کاری نداره، فقط میخورن و میگردن. تو مملکتی که آمار خودشون میگه بالای 65% جمعیت زیر خط فقره، 33% جمعیت 85 میلیونی کشور در فقر مطلق یعنی نون شب نداره. آمار اداره آمار خودشونه. بوده بردن سعی بی فایده کرده. یکی آن که اندوخت رو نخورد و دیگر آن که آموخت رو نکرد. ما آموختیم ولی به کسی نتونستیم یاد بدیم. دکتر اینقدر نگی با دیگر، اما داوود بگید خوبه. ارشدم هم توی دانشگاه خارزمی کرج گرفتم. من اینجا رو بچیدم. صاحبش بعدا ازم ناراضی نباشه. یا پستال تاریخ داره یه دیوار می‌سازه. 18 سال داره درس می‌خونه. تازه دارم متوجه میشم که فقط دکتر محمدی نیست که اینطوریه. ببینید من الان دانشجوی دکترا دارم. دانشجوی شریف دارم. ما تازه اومدیم دیدیم خودمون بی سواده ایم اینجا. چطور؟ خب دیگه اینجا دکترای ریاضیات ارشد ریاضیات محض بوده دانشگاه شریف، همینجا دانشجوی دانشگاه شریف بوده. اینجا آره اینجا بوده. برای اینکه بدونم عمق ماجرا چقدره یا آگهی استخدام به نیازمندی های روزنامه همشهری دادم به تعدادی آقا و خانم با مدرک فوق لیسانس یا دکترا برای کار در یک رستوران مجلل نیازمندی. برای آگهیتون تماس گرفتم. کارشناس ارشد روانشناسی عمومی، علوم اقتصادی، گرایش نظری، فوق لیسانس شیمی. برای نوبت آگهی نزدیک به 300 نفر زنگ می‌زنن با مدارک کارشناسی ارشد و دکترا. من اگه مثال به شما بخوام بگم 100 نفر امروز برای استخدام حضوری تشریف آوردن، 50 نفر لیسانس به بالا. فوق لیسانس فیزیولوژی پزشکی دارم. معلم نشدی؟ معلم؟ آها معلم من رفتم چیز شدم، رفتم اون موقع امتحان دادم، هم گزینش هم مصاحبه اینا همه هم قبول شدم. بعد دیدم هی امروز و فردا کردن. خب دیدم ما تو آموزش پرورش به ما نیاز نداره، حتما کار ساختمون به ما نیاز داره. که تو المپیاد کشوری دادم دو مقام المپیاد کشوری یه المپیاد جهانی. اون وقت ببینین در ظل رهبری داهیانه امام خامنه ای متخصص های مملکت کیان، من تونتون میگم میرم، سیروس کیان ارسی مدیر عامل شرکت نفتکش، برادرزاده اسدالله کیان ارسی داماد صادق خلخالی یه معروف، مصطفی موسوی لاری مدیر کل هماهنگی امور مناطق شهرداری تهران، همچنین عضو هیئت مدیره سولیران زیر مجموعه شستا سازمان تامین اجتماعی، محمد حسین حجازی گلپسر علی اصغر حجازی عضو ارشد بیت رهبر معظم، هم یادم
رئیس هیئت مدیره گروه هتل‌های ایرانگردی و جهانگردی، عکس پسرش رو میتونیم نشون بدیم، وابسته به صندوق بازنشستگی با بیش از 60 هتل در کشور، سابقه و تخصص هم لازم نیست، این دست چپی است اولی، شغل‌های دیگه هم داره که براشون تخصصی لازم نداره، شغل‌های دیگه‌اش، حالا بزن قبل از اینکه این عظیم شمخارین رو بگم، شغل‌های دیگه‌اش شهردار تهران همین اواخر دوره نجفی طی حکمی محمد حسین حجازی فرزند حجت الاسلام حجازی معاون بیت رهبری را به سمت مدیر عامل و عضو هیئت مدیره شرکت نوسازی عباس آباد منصوب کرد. خب عظیم شمخانی برادر علی شمخانی متولد 1367 سال 92 ایشون با مدرک دیپلم شد مدیر عامل سازمان زیباسازی اهواز، سال 96 هم شد مدیر عامل سازمان همیاری شهرداری‌های خوزستان. روح الله رحمانی که به دلیل دو تابعیتی بودن مجبور استعفا از وزارت ارتباطات شده بود، بهش مسئولیت بخش نوآوری و توسعه ایرانسل رو دادن که این وقتی نابغه که باجناق خامنه‌ای هم باجناق مشتبه خامنه‌ای هم میشه، داماد عداد عادله و پاسپورت آمریکایی داره، بیکار نمونه یه وقت. مجتبی داورزنی متولد 1366 گلپسر محمد رضا داورزنی معاون وزیر ورزش شده مدیر باشگاه سهیل فدراسیون تکواندو، بعد چون درآمدش کافی نبوده کافه تکواندو هم بهش دادن. مصطفی جشن‌ساز گلپسر محجوب سیف‌الله جشن‌ساز، سیف‌الله جشن‌ساز مدیر تولید شرکت ملی نفت ایران، پسرش آقا مصطفی به عنوان مدیر خدمات فنی شرکت حفاری شمال منصوب شد. احسان کفاشیان گلپسر علی کفاشیان رئیس سابق فدراسیون فوتبال، سربازی نرفته شد یکی از مدیران شرکت نفت یعنی دولت. جمله محجوبانش تو مصاحبه با یکی از نشریه‌ها معروفه، گفت من یه بنز معمولی 350 دارم. طه هاشمی فرزند معصوم ابتکار، ببینید زیر این عکس نوشتن ژن خوب که داشته باشی میری تو دانشگاه همون کشوری درس میخونی که مامانت از دیوار سفارتش رفته بالا و در نتیجه کارش یک ملت سالها اسیر جنگ و فقر شدند. بله مجتبی کاتب گلپسر مامانی غلامرضا کاتب نماینده مجلس، این گلپسر عضو هیئت مدیره بیمه سرمد زیر مجموعه بانک صادرات و 7 شرکت دیگه است. محمد حسین چمران گلپسر مهدی چمران رئیس سابق شورای شهر تهران متولد 66 بدون هیچ تجربه ای از مهر 94 شده معاون شهرسازی شرکت نوسازی عباس آباد، مال شهرداری. علی رضایی میرقائد گلپسر باقی مونده محسن رضایی احمدشون که تو دبی تو اتاق زدن کشتنش، علی رضای میرقائد خودش نوشته 18 سال کارمند مجمع هستم، مجمع تشخیص. کارش چیه؟ معاون باباشه تو مجمع تشخیص مصلحت نظام، باباشم 19 سال دبیر مجمع تشخیصه. این گلپسر الان 37 سالشه، 18-19 سالش که بوده باباش میشه دبیر مجمع تشخیص، گلپسرم با خودش میبره سر کار که تو خونه تنها نمونه. ظهیر مطهری این قیامته، برادرزاده علی مطهری روحانی که شد رئیس جمهور سال 92، این برادرزاده علی مطهری شد دبیر هیئت نظارت بر مطبوعات، الان هم شده سرپرست اداره کل مطبوعات داخلی در وزارت ارشاد. یه موجود دیگر هم ببینین، ساشا صبحانی گلپسر سفیر نظام مقدس در ونزوئلا. صدای اشکا منم فدای ایران، من یه ایرانی هم، زنده باد ایران. دل پر و تپنده تو صدای حسرت و امید، جانم فدای ایران. کی همش وعده میدین؟ حالا که این داره مثل بقیهشون میخوره و میچرخه و تا نظام مقدس هست، اینا هم اینه بعضشون. بعضی این آقازاده ها که مثلا مدارج علمی هم میخوان داشته باشن، آبروی هرچی علم و سواد میبرن بازم رو دارن. ببینین
تمام خانواده علم الهدا نماینده رهبر معظم در استان خراسان، اینا همه ناشی از رهبری امام خامنه است. یکیشون دختر دانشمندش جمیل خانوم که زن ابراهیم رئیسیه، عضو هیئت علمی دانشگاه شهید بهشتی و رئیس کمیسیون تعلیم و تربیت دبیرخانه شورای عالی انقلاب فرهنگی. این آماده است یا آماده نیست؟ من ارتباطم جانم. خب پس خانم رئیس کمیسیون تعلیم و تربیت دبیرخانه شورای انقلاب فرهنگی در یک مجمع به خارجی ها انگلیس صحبت میکنه، میخواد پیپر بده. And is the best idea to this meeting different lands or similar ideas from different lands. Families are busy with children's financial. Thank you for listening my paper presentation. ایشون جمیل خانوم، دختر علم الهدا، همسر ابراهیم رئیسی، رئیس کمیسیون تعلیم و تربیت دبیرخانه شورای عالی انقلاب فرهنگی هستند. بدبخت کسایی که اینا تعلیم میدن و تربیت میکنن. بقیه خواهر برادرش هم همه همینقدر دانشمندن و هر کدوم توی دانشگاه صاحب منصب، به جز یکیشون که ثبت احوال داره. مردم در چه حالن؟ تو دنیای واقعی زندگی مردم چه خبره؟ یاد که فیلمو دیدین از متخصصین، ببینین دیگه. در تمام خاورمیانه ایران کمترین نرخ مشارکت اقتصادی زنان را دارد. آمار مرکز آمار ایران در سال 95 نشان میداد که میانگین مشارکت اقتصادی زنان در خاورمیانه 22% و در ایران 12% در شهرهاست. حتی افغانستان که سالها درگیر مشکلات شدید اقتصادی و جنگ بوده، مشارکت اقتصادی زنان در آن 10% بیشتر از ایران است. این در حالی است که جمعیت باسوادان و زنان تحصیل کرده در ایران از سال 1345 تا امروز 2.5 تا 3 برابر شده، اما آمار اشتغال زنان تغییر نکرده است. در 50 سال نیم قرن گذشته نرخ بیکاری جمعیت تحصیل کرده کشور در دوره‌های عالی به 20% رسید، یعنی از هر 5 نفر 1 نفر شغل نداره. نه اینکه تو رشته هاشون شاغلن، اینی که داریم صحبت میکنیم شاغلن، دیدین یه فیلمو دیگه. فقط بیکار نیستن، یا دست فروشن یا کار ساختمونی میکنن یا به هر حال جزو جمعیت شاغلن. آمار رسمی وزارت کار که به تازگی منتشر شده میگه نرخ بیکاری جمعیت فارغ التحصیل یا در حال تحصیل دوره‌های عالی کشور در سال 95 به 20% رسیده که نسبت به سال 94 1.5% رشد داشته، یعنی 200 هزار نفر به جمعیت بیکارای فارغ التحصیل اضافه شده که این نرخ برای فارغ التحصیلان یا افراد در حال تحصیل در گروه مردان 14%، در گروه زنان 31% اعلام شد. همه کسایی که 150 نفر رفتین، 150 نفری که رفتن ریاضی شریف خوندن، امین محمدی ایران فقط، همشون رفتن، دوچار فرار مغزها شدن. اتفاقات رو من خدمتتون باید مفصل عرض کنم. بعد اینکه هیچکی هم هیچ کاری نمیکنه، رفقا و مسئولین هم به دمپاییشونه، اینم جذابه. و مشکل مهمتر اینه که ژن خوبای واقعی میرن، یه سری ژن خوب نما اینجا میمونن، ما مجبوریم عنوان ژن خوب تحملشون کنیم. البته لازم نیست تحملشون کنیم. این است نتیجه حدود 30 سال رهبری خامنه‌ای با مشت آهنین و
و این شایسته سالاری در نظام حکومتی که معیارش دوری و نزدیکی به پیشواست، نتیجهش میشه ویرانی اقتصاد و فرهنگ مملکت. چی مونده از ایران جز بدهکاری و قرض و قوله و آخوند و مداح و گشتای خیابونی و سپاه و گردانهای مختلف سرکوب و رؤیای گسترش امپراتوری ولایت فقیه و ترس از جنگ؟ این برنامه در هفته‌های آینده سعی می‌کنیم با همین موضوع ادامه بدیم، چون خیلی مطالب نصفه موند و اسناد و مدارک موند، فیلممون موند. حالا پرده آخر. 15 سال قبل محضر مقدس امام زمان مشرف شد. در حالتی که داشتن قضا می‌خوردن، آبوشتین رو تلید کرده بودن، داشت مخورد، حضرتشی خوردن و از کاسه او خوردند. بعد فهمودن که میدونی چرا هم کاسه شما شدیم؟ گفتم نه. فهمود چون شما آقای خامنه ای رو تقویت میکنید. شب و روزگار خوش.